بالاخره در اومد. اینجا رو ببین، اینجا رو ببین چقدر فاصله داره. پاره شده کامل این طرفش کامل باز شده. مجبور شدیم این ورش هم باز بکنیم برای اینکه موتور یه مقدار بیاد سمت چپ که این از اینجا در بیاد. در نمین اجازه نمیداد در بیاد که چوب گذاشتیم دوتا جک گذاشتیم زیرش.